یکی از خیابان‌های مرکزی شهر یروان هستش. بریم سوار میشیم که بریم به سمت دریاچه سوان. از 7 فروردین 86 هستش. چرا میدویدید؟ ما اینجا می‌خواستیم صداتون بزنیم. صدا نکردیم یه خورده ورزش صبحگاهی بکنیم. سلام، صبح بخیر. همه حاضرند داره. آقای بیدادیان خومی تشریف دارند، آقای حج مولا تشریف دارند. مگان کایرو آقای زادکانیان تشریف دارند، آقای موسوی، آقای خجبی رفتیم یعنی پلازا. ببخشید که معطل شد. عیب نداره. ببخشید. Das von Kirani zu Wo? Okay, das Քիա էս մեծ ավտոբուս։ 56 տեղա։ Ինչքան ուզում ես լից։ Հələ տես Գիտեմ, որ մեծ նա։ հələ տես գրդոնքա ճամփի դերնա։ Դա չէ, 28 եկա։ Շատ է 25 հազարով։ Մեկ էս ավտոբուսի ինչքան լցվում են հա տեղ կա։ Այս պրինտերն էլ մեծն է, հատը չի ներսնել հիմա։ Եղավորն է, որտեղ ես կանգնած եմ գնում։ خب معذرت میخوام، امیدوارم همه اینجا آماده هستن. هتل آنی پلازا یادتون باشه اگه یه موقعی خواستیم بیایم هتل آنی پلازا هم هتلی که ایرانی خیلی توش میره. آنی پلازا اونا ماشین های ایرانی رو نگاه کن، کاپوتاژ شده ها اونور یه سمند و یه پرشیه. اونو رو برو اونور خیابون رو نگاه کن، یه سمند و یه پرشیه کاپوتاژ. یه سمند پرسش نمی پرشیه است کاپوتاژ شده. دیگه هتل آنی پلازا این همشون پلیسشون رو توی هست. فعلا یادمه و یه چیز مهمیه بگم اسم راننده ما آقای ساموئل هستن. مرسی آقای ساموئل. اما آقای ساموئل مثل آقای گورگن خیلی باصبر و بردبار نیستند که مثلا اگه دیر کنید لبخند میزنه مثل گورگن. نه لطفا دیر نکنید وقتی که یه جا وامیستیم. خب الان درباره برنامه امروز من تعریف کنم. ما باید بریم امروز نصف ارمنستان را ببینیم که اسمش دریاچه سوانه. این تنها دریاچه ای است که ارمنستان داره و بالاترین دریاچه کوهستانی قفقازه که آب شیرین داره.
حسن این دریاچه 100 برابر بیشتره تابستون، یعنی امروز فقط سیلویت این دریاچه را میبینید، خب 1% میبینید واقعا، چون الان آبش اصلا یخه، هیچ کشتی نیست، شنا نمیشه کرد، یا خب شنا میشه کرد اما بقیه روزهای شما تو بیمارستان مجبور میشید که به خاطر همین پیشنهاد نمیکنم. و چون تا دریاچه سوان که به طرف شمال از این روان 65 کیلومتر راه بود و الان نمیشه اونجا شنا کرد، ما یه فکری کردیم که اول از نصف راه وارد شهر جنگلی زاهگازور بشیم که البته جنگلش فعلا خشک مثل این درخت، یعنی برگی چیزی نیست. اول باید بازدید کنیم از کلیساهای گچاریس که از قرن 11 میلادی است و هم که این 65 کیلومتر یک دفعه نریم که شما خسته بشید. خب اونجا بازدید میکنیم از این کلیسا، یه خورده استراحت میکنیم، بعد حرکت میکنیم به طرف دریاچه سوان. تو دریاچه سوان شما فقط میتونید عکس بگیرید به نظر من، و اگه دوست داشته باشید بالای شبه جزیره دریاچه یک کلیسایی هست که بازم چون تا اونجا 227 تا پله، اگه من از ریاضی خوبم یه بار شمردم این اجباری نیست. خب من داستان کلیسا تو ماشین تعریف میکنم، اما بعد از غذا کسانی که دوست دارند ورزش کنند میرن بالای کوه، از نزدیکی هم عکس میگیرند از این کلیساها. و ما در دریاچه سوان تو رستوران آشو دیرگات معروف باید به شما ماهی همون دریاچه را بدیم برای تست. چرا میگم برای تست؟ چون ماهیگیری ممنوعه در دریاچه سوان به خاطر اینکه تعداد ماهی‌هاش کم شده و ما واقعا ماهی برای تست میدیم، به خاطر همین زود میدیم نهار که شما گرسنه نشده باشید، خب زود سیر بشید. و دیگه برمیگردیم به طرف ایروان. کی برمیگردیم؟ الان من میتونم قول بدم ساعت 3:30 4 تو ایروانیم. چرا؟ به خاطر اینکه 4:30 من تو قهوه خونه دایموند که جاش نمیگم کجای با اون کرجی قراره که همدیگر رو ببینیم. کسانی که با کرجی آشنا نیستن دارم من میگم کرجی کیه. بعد از مجسمه سمت چپی، این مجسمه آبدی کیساهاگنه که سهراب سپهری ماست. به نظر من میشه مقایسه کرد با سهراب سپهری، یکی از شاعرای بزرگ ارمنستانه که عکس آبدی کیساهاگن میتونید روی پول 10,000 درهمی ارمنستان ببینید. یه نویسنده معاصر اول بوده، یعنی چون دیگه نیستن، فوت کردن، در اول قرن 20 زندگی کرده. و داریم از خیابان آبویان باز هم رد میشیم که 4 راه داشته با خیابان ساعت نوایانی پلازا، مستقیم میره به میدان جمهوری. آخر خیابان هم مجسمه خاچاتور آبویان را میبینیم دوباره که وقتی که دیروز تور شهر میکردیم اینو دیدیم دیگه که بنیانگذار نویسندگی معاصر ارمنستان میشه مقایسه کرد با جمالزاده شما و اولین کسی است که بالای کوه آرارات رفته. اینجا ترافیک، من به خاطر این ترافیک صبح دیر رسیدم. خب علی رد شدم. الان درباره کرجی من تعریف کنم. پس خب من یه دوست پسر دارم فقط یه دونه که دیگه دوست پسر واقعی 3 سال بعد باید ازدواج ما باشه. من امروز رستورانم نشون میدم کجایی که 3 سال بعد تشریف بیارید و اسمش داویده، اما ما به ایشون میگیم کرجی به خاطر اینکه داوید تلفظش سخته برای ایرانی ها، چون ایشون در یکی از کرج‌های دوروبر شهر ایروان کار میکنند و زندگی میکنند که از این کرج امروز هم رد میشیم. به خاطر همین من خیلی قلبم تک تک میکنه. ما به ایشون میگیم کرجی. یعنی فهمیدین آره که چیز مهمی از ساعت 4:30 که باید اون تایم برسم شهر. مرسی. خب خودش باید کار کنه که پول به دست بیاره، ما فعلا خونه نداریم. نه خدا نکنه. نه
یه چیزی میشه حالا. یه جوک معروف است در ارمنستان، میگن یکی از ثروتمندان ارمنستان که دخترش عاشق یه پسر فقیر میشه. نه تو ارمنستان هم هست. خلاصه این پسر رو میاره دختر پیش پدرش که با هم دیگه صحبت کنن دیگه. خیلی جدی شد کارشون و اینها مردونه صحبت میکنن. این پدرش سوال میکنه، میگه تو میدونی که دخترم هر روز باید یه لباس تازه بپوشه، شما که کاری نداری فقیری، از کجا پول به دست میاری که لباس بخری برای دخترم؟ اون پسر میگه خب خیال شما راحت، من اون دختر شما را دوست دارم، یه کاری میکنم، خدا کمک میکنه ما میتونیم زندگی کنیم با هم. بعد میگه میدونی که هر سال باید ببری مسافرت و فلان؟ میگه آره من میدونم، خیالتون راحت، من یه کاری میتونم بکنم، خدا کمک میکنه. خلاصه پسر میره، دختر میره پیش پدرش، میگه بابا چطور بود، خوشت اومده از داماد آینده؟ میگه پسر لوتی موتی بود، اما از این خوشم میومد که به من خدا میگفت. خدا کمک میکنه. بله همینه، خدا کمک میکنه. من بعد از تورها وقتی که میام خونه میگم هیچ کس با من صحبت نکنه، مخصوصا به برادرم میگم هیچ جوک به من دیگه تعریف نکن، چون اونقدر میخنده وقتی که تور میدم اینجا حالا یه خورده استراحت کنم. بعد میتونم به شما نشون بدم دانشگاه پزشکی ارمنستان در چهارراه دست راست این ساختمان خاکستری دانشگاه دولتی پزشکی ارمنستانه که دانشجویان ایرانی زیاد داره، به خاطر همین بالای بامش پرچم ایران هم میتونید ببینید. ببخشید که کثیف شد، الان عوضش میکنم. ایران و اسرائیل و امریکا و همه جا پرچماش کنار هم دیگه است. Անգար tu շվիշտոկը խարապ է։ Ձեռով будешь ասի։ Առավոտ вообще գժանոց է, հիմա գոնեստը մի քիչ բացվել է։ Ես սխալ եմ, ես նենց պետք է Աբովյանի բարձանամ։ արձանի մոտից ասի ձեզ զանգ է, դժվար է շուտ հասնել։ Պետք է ես 15 րոպե շուտ էի հասնել։ خسته نمیشه؟ گلوش درد نمیگیره اینقدر سوت میزنه؟ دانشگاه دولتی ایروان اصلا جدایه از دانشگاه پزشکی ایروان. خب دانشگاه دولتی ایروان هم 21 تا دانشکده ها داره، به خاطر اینکه آخرین چند سال تعداد دانشجویان بیشتر شده، چون اینجا دیگه پولی شد تحصیلات عالی و تعداد کسانی که اجازه دارن تو این دانشکده مثلا درس بخونن یه خورده بیشترش کردن که در دانشکده ها 4-5 تا هم با بورس باشه که یعنی نمره های خوب دارند و مجانی درس میخونن. به خاطر همین یکی از ساختمان های دانشگاه دولتی ایروان یه خورده دور از خود دانشگاه که اینجا دانشکده اقتصادی، تئولوژی و تاریخ شناسیه. الان سمت راست همین قسمتی است که روش نوشته یروان استیت یونیورسیتی، اما فکر نکنید اینقدر کوچکه ساختمان دانشگاه دولتی ایروان. بزرگ و بزرگه، خیلی ساختمان قشنگه، نزدیکی های هتل آنی پلازا در خیابان آلک مالوکن. خلاصه من این دانشگاه درس میکنم، اما نه اینجا، دانشکده ما در ساختمان اصلیش. و سمت چپ بازم دانشگاه کشاورزی ارمنستان، اینجا سمت چپ از این ور میبینیم، دیروز از اون ورش دیدیم. و مجسمه خاچاتور آبوکیان که جلوی شما دیده میشه. خب ما فعلا چون تو شهر ایروان هستیم
یه خورده باید به شما مجسمه ها نشون بدم، خسته کنم، بگم از کجا داریم رد میشیم و غیره. اما بدونید که ما داریم به طرف شمال میریم و باید امروز رد بشیم از دو تا استان ارمنستان، استان گودک و استان یغارکونیک. یعنی وقتی که از ایروان بیرون شدیم وارد استان گودک میشیم. بعد از استان گودک هم یغارکونیک. جان؟ از دلیجان؟ نه. میگه اصلا یه شهر مثل دلیجان اینجا. نه، این شهر دلیجان شهری است که من نزدیکی های اونجا متولد شدم. خیلی شهر رمانتیکه، مثل گیلان و مازندرانش. نه متاسفانه. اما اونجا هم نمیارزه که الان بریم، چون همونطور که گفتم جنگل های دلیجان مثلا خب فعلا سرسبز نشد. دارن یه به خاطر اونجا مثلا از اول می میارزه برن که دیگه گلها هستن، برگ‌ها هستن. Մա դուք ինձ կարաք ասեք մոտավորապես քանի րոպե ա տևելու, որ քաղաքից մեզ դուրս գանք այդտեղից մինչև Ծաղկաձոր։ 40 թե ավելի քիչ։ 40-45 րոպե ամենաշատ։ 40-45 րոպե մաքսիմում։ Դա չկայնակ ճամփին, էլի։ Հիմա սախել ուզենան կամ։ Չնայած ես գիտեմ, մաշինը տալիս պահ։ خیلی بناسکار. الان دست راست شما اگه توجه کنید یکی از بهترین رستوران های ایروانه با نام رستوران بلاجیو و ما داریم دوباره ببخشید برای بعضی از دوستانمان تکراری از خیابان میاسلیگن رد میشیم. میاسلیگن دیروز مجسمه‌اش را دیدیم نزدیک شهرداری ایروان. یه مجسمه ای که بود گفتم رئیس جمهور زمان شوروی بوده، رئیس جمهور ارمنستان شوروی بوده یه مدتی. به افتخار خودش اسم خیابان الکساندر میاسلیگانه. و الان سمت چپ مشخصه که خونه هایی که هستن قدیمی هستن. اینا یه خورده خونه هایی هستن تقریبا قدمتشون 90 ساله، 90-95. یعنی از ساختشون هم از بافتشون مشخصه که خونه های قدیمی هستن. الان برای بچه ها من تعریف میکنم دوباره که داریم از چه قسمتی رد میشیم. باغ وحش ارمنستان اینجاست. الان ورودیش نشون میدم. تو باغ وحش ما جالبترین حیوانی که میشه دید فیل ماست که اسمش گرانده و اسم مغازه شیرینی فروش که گراند کندی به افتخار این فیل گراند کندیه. آرمش هم فیله اگه توجه کردید. این فیل ما مجرد بود و تنها بود. آخه نمیتونستیم برایش عروس پیدا کنیم. یعنی خیلی الان ورودیش نشون بدم تا رد نشدیم. بعد بالای تاقی که ورودیشه ببینید که عکس دوتا فیله همدیگر رو میبوسن. خب دست راست توجه کنید بعد از کامل ورودی باغ وحش ارمنستانه. وای کور بشم این تابلو در آوردن. یه خورده پایین گذاشتم به هر حال خدا را شکر دیدیم. گراندی که ما مجرد بود نمیتونستیم عروس پیدا کنیم برایش و بالاخره رئیس جمهور ارمنستان آقای کوچانیان شخصا با انگشتر طلایی و شیرینی میره هندوستان که فیلستانی هست اونجا که برایش عروس بیاره. پولش پرداخت میکنه، عروس ما را انتخاب میکنن و چون پرواز مستقیم تا حالا نیست از دلی به ایروان از طریق مسکو میارن تو مسکو این عروس ما مریض میشه و بازم گراند ما تنها میمونه. بالاخره امسال روسیه یه فیلی که اسمش ماشا بود، ماشا به ما هدیه داد و 16 دسامبر ازدواج ماشا و گراند بوده که یه ازدواج بسیار معروفی شد در ارمنستان و این بیچاره فیل‌ها را 2 بار ازدواج کردن. یکیش با مراسم هندی ها، یکیش با مراسم ارمنی ها. نه جدی، چون ماشه از هندوستان بود، گراند هم دیگه ارمنی شده. الان منتظریم که
بچه هم داشته باشن انشالله. الان دست راست توجه میکنیم به پارک آبی معروفه که خلوت چون الان بدن تابستون حالا پارک آبی هتل والنسیا که کسانی که اقامت میکنن تو هتل والنسیا مجانی استفاده میکنن از این امکانات پارک آبی و قسمت سرپوشیده پارک آبی میگن خوبه. من شنا کردم بلد نیستم اصلا به خاطر همین نمیتونم تبلیغ کنم چیزها رو، اما اگه اهل شنا هستی اینجا استخر خوب داره، سونه خوب داره، خود اصلا میتونید بیاد. بعد از پل وارد مهمترین محله شهر ایروان میشه. چرا مهم این محله؟ به خاطر اینکه اینجا خونه ماست. من در این محله زندگی میکنم و سمت چپ شما بوتانیک گاردن ارمنستان، پارک طبیعت ارمنستان. من الان به شما نشون میدم رستورانی که ازدواج من اونجاست. 11 نوامبر سال 2011 ساعت 6. باشه میایم اب نداره. خب من الان ریسیپت می نویسم برای عروسی من. ریسیپت میدونید داره چیه؟ اون که دیروز از شما پول گرفتن به شما چک دادن تا تشوخیه. بفرمایید کسانی که اون روز تشریف دارن در افغانستان، چون من 90% مطمئنم که اگه باز هم دعوا نکنیم اینجا باید باشه. خونه ما من به شما نشون نمیدم به کدوم بره، چون ما مهمان نواز نیستیم که شما نیاریم به خونه ما رو خیلی کوچکه من یعنی نمیتونیم مهمان. حالا شما بگو ما میایم امشب. رستوران خلوته با آقای گرجی. کرج میدونید داره چیه؟ این کرج همون کرجی است که در ایران هم داریم. من مقایسه میکنم فقط. این اسمش آبویانه، کرج نیست که میگم کرجه. و بعد از 4 راه اینجا که نوشته از پلی سیتی، یعنی این نشون میده که سمت چپ اگه برید پلی سیتی معروفه که شوتینگ داره، بولینگ داره، بازی های مختلف، جای تفریحیه. مستقیم اگه برید شاید برسید به خونه ما و سمت چپ همون رستوران معروف هاوسناکاره که من تعریف میکنم به شما. نه اینجا ازدواج کنم. آره و داریم کم کم بیرون میشیم از استان ایروان و از شهر ایروان. من خیلی متاسفم که آرارات بازم دیده نمیشه. این ورش آفتابیه، اون ورش مهر، هر روز مهر. اصلا امسال شانس نیاورد، ماه مارچ فقط یه روز دیده شد آرارات. چی؟ من بودم تهران، اون خط هوا آلوده بود، حتی آفتاب و ماه دیده. من فکر کردم اینجا بدون ماه و ستاره. دست راست نمایندگی ماشین های خورده در ارمنستان. این کی گریه میکنه؟ دوست کوچه که من گریه میکنم. خب و دیگه کم کم داریم بیرون میشیم از استان ایروان و وارد استان گودایک میشیم. درباره استان گودایک از نظر زبان شناسی امروز متاسفانه معنی مخصوصی ما نمیدونیم چیه معنیش. اسم معروف ترین آبجوی ارمنستان هم گودایکه به افتخار این استان، چون کارخونه‌اش اینجاست. گودایک مرکز استان شهر هرازدانه که ما امروز یه قسمتی از شهر هرازدان میبینیم و میگن امن‌ترین استان به خاطر همین اینجا سرمایه گذاری بیشتره. کرج‌ها اینجا زیاد هستند که به زودی چسبونده میشن به ایروان، چون نسبت به استانهای دیگه ارمنستان این تنها استانی است که مرز زمینی نداره با کشورهای همسایه ارمنستان. چون ارمنستان وسعتش خیلی کوچکه و همه استانهای ما حداقل با یکی از کشورهای همسایه ما حتما مرز دارن. این وسط ارمنستانه. و بعد از پل کودایک دیگه. خوش اومدید به کودایک. ویلکام تو کودایک. و دیگه کودایک جانم. با شوروی مرز نداره. شوروی منظور تو روسیه احتمالا، نه مغز زمین.